سلام و درود دارم به شما دوستای خوبم. علی وزیری وصال هستم با دوره مقدماتی رایگان فتوشاپ قسمت پنجم. خودم از تغییر کردم، آره عاشقتونم. امیدوارم که قسمت‌های قبلی رو حتما دیده باشید، کیفم کرده باشید و توجه و تمرینم کرده باشید و به این قسمت اومده باشید. خب بریم سر اصل مطلب. تو قسمت چهارم چی یاد گرفتیم؟ تو قسمت چهارم با ابزار تکست آشنا شدیم، با ابزار شیپ‌سازی و یه سندی ساختیم و توش یک تصویر دیدیم، تصویر و متن رو ایفا کردیم که با تکست آشنا شدیم، با تایپ و وکتور سازی و اینکه فارسی نویسی فتوشاپ رو بهتون یاد دادم که چجوری تنظیمش بکنید، که تو قسمت چهارم حتما ببینید، مرور کنید و به این قسمت بریم. تو این قسمت میخوایم چی یاد بگیم؟ تو این قسمت میخوایم با ابزار لاسو یاد بگیریم که سه تا زیرمجموعه هستن. ابزار لاسو تولز که خودتون میبینید برای روی خودش که کلن با موس من بگرم نشونتون میدم، داره توضیح میده که لاسو تولز کلن برای که make freely hand selection، برای انتخاب کلن یک سوژه این ابزارات لازم هستن. خب خود لاسو تولز چی کار میکنه؟ ما اول یه عکس رو انتخاب میکنیم، به فایل میریم، اوپن یا همون کنترل او بزنیم دیگه. چرا این کار بکنیم؟ کنترل او میزنم، کلن سوژه رو براتون انتخاب میکنم، یک عکس رو انتخاب میکنیم، اوپن. بسیار خب، کلید میانبر این نرم کلن ابزار لاسو تولز ال هستش. ال رو که بزنید انتخابش میکنید. حالا من با استفاده از زد با زوم یکم روی سوژه زوم میکنم، با اسپیس هم کمی جابجاش میکنم، یعنی هند رو اجرا میکنم، رها میکنم و الو میزنم که بره روی لاسو تولز. خب الان لاسو تولز من انتخاب کردم، میخوام باش چی کار کنم؟ چی کار میکنه این لاسو تولز هستن؟ لاسو تولز کارش اینه که ما میایم سوژمون رو انتخاب میکنیم با دستی. یعنی لاسو تولز کمان کاریه که خب با تمرکز زیاد میایم اون چیزی که خودمون دلمون میخواد سوژمون رو انتخاب میکنیم. حالا من به صورت اینکه شما دارید خوب با دقت نگاه بکنید روی تصویر که موس رو حرکت میکنه، من موسمو گرفتم دارم تو جهتی که میخوام برش بخوره این عکس دارم انتخاب میکنم، دارم دورگیری میکنم، باید با دقت باشه. فعلا من دارم به شما چون یاد میدم کمی ممکنه بالا پایین بشه، ولی سوژه رو خودتون دارید میبینید که چجور دارم دور خطش حتی با این سرعت و این در حین کلاً تدریسی که دارم میدم خودم دارم دقت میکنم. خب ولی خب میگم برای کارتون باید ارزش قائل باشید و انتخاب کنید. مثلا من تا اینجا اومدم تا کنار دستش، خب چیکار کنم؟ پایین بیام؟ نمیتونم موسمو ول کنم. خب بهترین کار شما اسپیس رو نگه دارید، هند میاد کمکتون. حالا با هندم آشنا شدیم، قسمت سوم حتما ببینید هند رو. دوباره ادامه میدیم و اینکه به صورت خیلی روال حالا من اینجا به صورت تمرینی نشونتون میدم، حالا به صورت خیلی سریعانه من انتخاب میکنم، ولی شما با دقت برای کارتون حتما تمرین کنید و با دقت. خب من رها میکنم تا ابتدای کار که اومدم، از ابتدای که اومدم تا دوباره به ابتدا برگشتم، ببینم که سوژه من انتخاب شده، میبینید و داره به صورت نقطه چین حرکت میکنه. خب چیکار میکنه برامون؟ خب ما این عکس رو داریم، میخوایم ازش زمینه برداری کنیم، یعنی زمینش رو برداریم. میتونیم ما ماسک رو بزنیم برامون زمینش رو برامون برمیداره، البته با دقتی که نگاه کنید اون جایی که انتخاب شده، این جایی که انتخاب خودم انتخاب نکردم انتخاب نشده، پس با دقت بکنم. یه کنترل زد میزنم برمیگرده به حالت اول. ما میکنم توی ابزار لاسو ما نگاه میکنه به نام کلن پولیگونال لاسو تولز. این ابزار تفاوتش با اون ابزار چیه؟ خب میریم تو عمل ببینیم. ما با زد کلن زوم رو انتخاب میکنیم، کمی عکسمون رو بالا پایین میکنیم. خب میخوام یه جای این عکس این ابزار نشون بدم، با کنترل L میریم به ابزار اصل مطلب لاسو پولیگونال لاسو تولز. ببینید این ابزار موقعی که کلیک میکنید، ببینید من هیچ کلیکی دیگه نکردم، فقط یه بار کلیک کردم، ببینید یه جای یه چیزی رو بند میکنه و به صورت خط داره نشونمون میده. اینه که ما خط به صورت خطی کلیک میکنم
میکشم کلیک میکنم میز قشنگ بدون اینکه کلیدی رو نگه بدارم خودش داره این کار رو انجام میده برام. سوژمون رو میتونیم انتخاب کنیم، میبینید خیلی راحت دورگیری میتونید بکنید. با کدوم ابزار راحت ترین، با کدوم ابزار سرعت عملتون بیشتره، با کدوم ابزار کیفیت کارتون بیشتر میشه، این بستگی به خودتون داره. به طور مثال مثلا من تا این قسمت مثلا پیراهنش رو مثال مثلا من به صورت هندسی این کار بیشتر برای کار هندسی و کلن زاویه و زلعی انجام میپذیره انتخاب میشه. البته تو کار دیگه هم انتخاب میشه، بستگی به راحتی خودتون داره و کیفیت کارتون. و اینجا من انجام میبینید باز انتخاب کردم با این ابزار دوم و دوباره ماسکو میزنم، میبینید برام همون قسمتی که انتخاب کردم با ابزارم میمونه، ما بقیه میره و زمینه از بین میره. خب کنترل زد میزنم به حالت قبل برمیگرده و ابزار سومی زیر مجموعهشو میارم. ابزار مغناطیس همون مغناطیک لاس تولز، ما انگلیسیمون شلو خوب شد خواهد شد بسیار عالی. ببین این ابزار تفاوتش با دوتا ابزار قبلی اینه که شما وقتی یک کلیک بکنید به صورت آهن ربایی روی خط سوژتون حرکت میکنه، به صورت خطی. ببینید من یکم زوم میکنم با آلت و ببینید من کلیک که بکنم میبینید خودش اتوماتیک بار بستگی به اون نوار بار آپشن باری که تنظیم شده خیلی قشنگ جاهایی که میبینید دیگه زیاد توجهی نمیکنه خودتون یه کلیک میتونید بکنید، ولی خودش قشنگ داره طبق خط. من دوباره اینجا اسپیس رو میگیرم میرم پایین، میبینید خیلی کار راحت کرده براتون. بستگی به کارتون داره، بستگی به موقعیت، نوع تصویر. ببینید چون خط اینجا مشخص هستش خیلی راحت با این کار میتونید انتخاب کنید، سوژهتون رو انتخاب کنید راحت و عملیات به خصوص فوتومونتاژتون رو اجرا کنید. این ابزارات یکی از مهمترین و کلن لازمی ترین بگم که مهمترین ابزارات فوتومونتاژ هستش که در دوره ها حتما توی بهتون آموزش خواهم داد توی دوره ها و در دوره فتوشاپ پیش رفتم حتما مفصل در موردش توضیح خواهم داد. بسیار عالی، ببینید که الان خیلی راحت من سوژه‌مو انتخاب کردم. بسیار عالی، حالا میتونم بالا برم بدون اینکه حالا من اسپیسی رو بگیرم، ولی خب تا این قسمت دوباره کلیک میکنم میبینید باز هم این هم به صورت حالا به صورت زوم رو بیارم میگردم این هم انتخاب رو کرده. میتونم ماسک رو بزنم، باز دوباره زمینه برداری کرد و طبق اون خطی که انتخاب کرد سوژه رو برام برشکاری انجام داد و دوریه کرد. خب این سه تا ابزار رو بهتون آموزش دادم، حالا ابزار براش ما برگردیم قبل و نشونتون بدم. من بله ابزار براش که میبینید روش وایسین، ببینید خود و فتوشاپ یک توضیحاتی داده که میتونید ما باهاش کاری انجام بدیم. خب ما موقعی که براش رو انتخاب میکنیم با کنترل میانبرش هم بی هستش انتخاب میکنیم توی نوار بار. خب جایگاه هایی داره، یکی اپاسیتی داره، یکی فلو داره و مهمترینش هم اینجا این قسمت که حالت براشه و اینجا هم پوشه ای داره به نام براش که توی نوار بار میبینید. بستگی داره که شما چه این قسمت رو باز میکنه و بهتون قشنگ کاملا کلن حرفه‌ای ترین قسمت تنظیمات براشتون رو نشون میده که تو فتوشاپ پیشرفته حتما مفصل در موردش بهتون توضیح خواهم داد. بسیار عالی، تو این قسمت ببینید من یک توضیح در مورد این قسمت بهتون بدم. وقتی که کلیک میکنید اینجا یک سایز هستش، یک هاردنس. سایز رو شما میتونید اینجا ببینید سایز ابزارتون رو، براشتون رو هم بزرگ هم کوچیک کنید. کلید میان برش هم چی هستش؟ با چ و ج. ببینید میتونید سعی میکنم ببینید بزرگ با چ، با ج کوچیک‌تر فارسی البته توی کیبوردتون. یکی این مورد. مورد بعدی هاردنس چی هستش؟ هاردنس نوع تاثیرگذاری براشتونه. براشتون الان در حالت هاردنس 0%. هاردنس یعنی همون کلا فشار و تیز بودن لبه های براشتونه.
و همون قلمتونه. ببینید من نگاه کنید یک قلمی دارم الان، ببینید خیلی با لبه‌های تیزه، باز تیزترم میشه. ببینید هاردنس من تا کامل تیز کنم، ببینید به این صورت کنترل زد میزنم، دیدین که الان من یه نمونه حالا به جا میذارم، این هاردنس با لبه تیز روی سوژم دارید میبینید و یه براش با هاردنس 0% تفاوت رو ببینید، لبه های این رو ببینید و لبه های اون براش تاثیرگذاری براش قبلی رو ببینید. خب ببینید هاردنس چه تأثیر رو واقعا توی کار براتون داره. اینجا قشنگ موقعی که با براش کار بکنید و تو دوره ها موقعی که شما بهتون آموزش میدن و موقعی که انجام میدید قشنگ به دستتون میاد که چیه این هاردنس و چه کارا میشه با براش انجام داد. قلمون که دیگه یکی از مهمترین کارهای خود فتوشاپ هستش و لازمیترین ابزار هستش. این تا اینجا و بریم ابزار در بعدی که میخوایم یاد بگیریم، ابزار کلون استامپ هستش. این ابزار مهمترین ابزار کلن روتوش برای عکاس ها هستش. این ابزار نمونه برداری از یک قسمت و پیاده سازی تو جای دیگه است. مثلا من روی با ابزار زوم روی صورت سوژم زوم میکنم. ببینید مثلا با ابزار استامپ میخوام یه قسمت مثلا چشمش رو میخوام مخفی کنم، باید از پوستش بردارم دیگه. با استفاده از استام که کلید میانبرش هم اس هستش، اس رو که بزنم خود فتوشاپ هم توضیح داده که چی کار میکنه، اضافه کردن یک چیزهایی میتونید انجام بدید. من پوست رو میتونم اینجا آلت رو نگه میدارم، ببینید در حالت آلت قرار میگیره و این قسمت رو نمونه برداری میکنم، رها میکنم آلت رو، ببینید داره پیاده سازی میکنه روی چشم. ببینید پوست روی پیشانی رو آورد روی چشمش که الان میبینید که دیگه صورتی و دیگه چشمی در کار نیست. این کار استامره و اگه حرفه‌ای‌تر باش کار بکنید خیلی ظریف‌تر و خیلی تمیزتر میتونید این کار رو پیاده سازی بکنید. کار استام هم همین هستش، یا اینکه یک جایی از مثلا پیراهنش، مثلا یا پیراهن یا صورت یا لب یا ریشش جا مونده، میتونید اون رو با استام پر بکنید. مثلا یه قسمتی از موهش رو میخواین شما، مثلا من این قسمت از موهش رو بهتون مثال بزنم، مثلا این قسمت از موهش رو میخواین با این قسمت پر بکنید، نمونه برداری این قسمت. ببینید کار استام همین هستش، کلن پیاده سازی یا همون استام گذاریه که حالت موه رو داره. خب فکر کنم تا اینجا کافی باشه و بیایم ببینیم چی یاد گرفتیم. خب در ابتدا یاد گرفتیم با سه تا ابزار لاسو تولز آشنا شدیم. لاسو تولز معمولی که گفتم که به صورت دستی سلکت میکنه سوژه رو و میتونید با استفاده از لایه ها قسمت ماسک بزنید و زمینه برداری کنید، زمینه رو بک‌گراندش رو بردارید. همون پولیگونال لاسو تولز به صورت هندسی این کار انجام میده. چی کار میکنه؟ با استفاده از کلن هندسی سوژه رو انتخاب میکنه، ما میتونیم ظریف‌تر این کار انجام بدیم، هر کدوم که مورد نیازتونه و میدونیم باش راحت تری و کارتون بهتر و با کیفیت تر انجام میپذیره، همون هم همین کار انجام میده. و کار مغناطیس لاسو تولز هم همینه، برای راحت تر کردن کار. کار اگه خطیه خیلی راحت خودش انتخاب بکنه و شما بازم همون کار رو انجام بدید بعد سلکت کردنش. ابزار بعدی براش بود که بهتون توضیح دادم که اینجا خود سایز رو بهتون گفتم و اینجا هاردنسش رو بهتون گفتم. اینجا حالته، حتی توی قسمت میتونید شما براش های دیگه هم بهش اضافه بکنید، یعنی حالت های دیگه ای که به صورت قلموی واقعی هستن که توی این به امید خدا توی کانال من خواهم گذاشت نمونه هایی از براش رو و میتونید انتخاب کنید و توی بهتون آموزش هم میدم برای اینکه انشالله که تو کدوم قسمت از فتوشاپ کلا پیاده سازی کنید که بتونید باهاش استفاده بکنید. فعلا با این تمرین بکنید که خیلی مهمه، ابتدا یاد بگیرید براش رو که خیلی مهمه، با براش خوب آشنا بشید و اون وقت با کلا با خود قلم و یا هم براش آشنا خواهیم شد در دوره پیشرفته به امید خدا. و قسمت استام، همون کلون استام، یکی از مهمترین ابزارات روتوشه که شما این ابزار میتونید با نمونه گیری کردن و
مثلا من ریش این طرف رو میتونم به جاهای دیگه هم انتقال بدم. میبینید کار استام همینه که یاد گرفتیم تا اینجا. امیدوارم که لذت برده باشید و سیو هم کرده باشید و اینو ارسال کرده باشید برای دوستاتون و کسایی که عاشق فتوشاپ هستن. امیدوارم که با لذت و با عشق علاقتون رو ادامه بدید. عاشقتونم. تا قسمت بعدی دوستتون دارم. خدا نگهدار.